بازیافت یکی از مهمترین راهکارهای پایدار برای مقابله با بحران پسماند است. در دنیای امروز، رشد جمعیت و افزایش سبک زندگی مصرفگرایانه موجب انباشت حجم عظیمی از زباله شده که پیامدهای زیست محیطی و اقتصادی گسترده‌ای را به دنبال دارد. مدیریت ناکارآمد پسماند نه تنها منابع طبیعی را هدر می‌دهد، بلکه باعث آلودگی گسترده در خاک، آب و هوا نیز می‌شود. در همین راستا 18 مارس مصادف با 28 اسفند از سوی بنیاد جهانی بازیافت به عنوان روز جهانی بازیافت نامگذاری شده است تا مردم، کسب و کارها و دولت‌ها را ترغیب کنند که زباله‌ها را نه به عنوان ضایعات، بلکه به عنوان منابع ارزشمند در نظر بگیرند. زباله‌ها که از آنها به عنوان طلای کثیف نیز یاد می‌شود، در صورت بازیافت اصولی ارزش اقتصادی قابل توجهی دارند. بسیاری از پسماندها به ویژه زباله‌های الکترونیکی حاوی فلزات گرانبهایی نظیر طلا، نقره، مس و پالادیوم هستند. استخراج و بازیافت این عناصر نه تنها از آلودگی محیط زیست جلوگیری می‌کند، بلکه می‌تواند وابستگی به منابع معدنی را کاهش دهد. در کنار آن، زباله‌های پلاستیکی و آلی نیز در صورت پردازش مناسب می‌توانند به منابعی ارزشمند برای تولید سوخت‌های جایگزین و انرژی تبدیل شوند. کشورهای توسعه یافته بازیافت را به عنوان یک صنعت پایدار در نظر گرفتند. برای مثال، سوئد با نرخ بازیافت 99%، آلمان 65% و کره جنوبی 59% از پیشگامان این حوزه هستند. این کشورها با سرمایه‌گذاری در زیرساخت‌های بازیافت، پسماندهای خود را مدیریت کرده و از آن برای تولید انرژی و اشتغالزایی استفاده می‌کنند. در سطح جهانی سالانه 8 میلیون تن پلاستیک وارد اقیانوس‌ها می‌شود، در حالی که بازیافت 1 تن پلاستیک می‌تواند انرژی مورد نیاز یک خانه 2 نفره را برای 1 سال تأمین کند. همچنین بازیافت 1 تن کاغذ از قطع 17 درخت، مصرف 7000 گالن آب و 380 گالن نفت جلوگیری می‌کند. در مقابل، ایران با نرخ بازیافت کمتر از 10% و سرانه تولید زباله 700 تا 900 گرم در روز، فاصله زیادی با استانداردهای جهانی دارد. این کشور که یکی از بزرگترین تولید کنندگان زباله‌های الکترونیکی در خاورمیانه است، همچنان فاقد یک برنامه جامع برای مدیریت این پسماندهای خطرناک است. حل بحران پسماند نیازمند اقداماتی در 2 سطح فردی و کلان است. در سطح فردی، کاهش تولید زباله، بهینه‌سازی مصرف، تفکیک زباله از مبدأ و استفاده از محصولات چند بار مصرف و در سطح کلان، دولت‌ها باید با تدوین قوانین سختگیرانه، توسعه زیرساخت‌های بازیافت و حمایت از کسب و کارهای پایدار، مسیر حرکت به سوی مدیریت صحیح پسماند را هموار کنند. همچنین مدیریت پسماندهای آلی، تولید کمپوست، تبدیل زباله به انرژی و ایجاد مراکز پردازش زباله از جمله اقداماتی است که میتواند نرخ بازیافت را افزایش داده و از آلودگی‌های زیست محیطی بکاهد. آینده این سرزمین وابسته به تصمیماتی است که امروز اتخاذ می‌شوند، از اصلاح سیاست‌های کلان تا تغییر رفتار شهروندان. زمین تنها مأوای حیات در جهان است و هر گام در مسیر بازیافت، گامی در جهت حفاظت از آن خواهد بود.